درود خدمت دوستان. کیلومتر آیروکس NVX 155 جهت اصلاح کیلومتر بردن. دوستان این موتور تر هست و ایپرامش 24302N هست که حالا برمیداریم و برنامه ریزی میکنیم و کیلومترش هم اصلاح میکنیم. دوستان اگر این کیلومتر اومد براتون میتونیم فایلش رو برامون ارسال کنیم تا ما براتون انجام بدیم، یا میتونین خود کیلومتر هم برامون ارسال کنید تا براتون اصلاح کیلومترش رو انجام بدیم.